पासदारान इनकलाब के तर्जुमान इब्राहिम जुल्फ़िकारी ने वाज़ेह किया कि ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ को जहानत, हिकमत और मजबूती से कंट्रोल किया है। इसमें गैर इलाकाई ममालिक को मुदाखलत का कोई हक नहीं। ट्रंप के फरेब से ईरानी फ़ौज जंगी महाज से गाफिल नहीं होगी। दुश्मन की नफ्सियाती अय्यारियाँ आया हो चुकी हैं। उन्होंने इस अज़्म का इआदा किया कि ईरान अपनी सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन सलाहियत का इस्तेमाल करेगा। جمهوری اسلامی ایران با اقتدار کامل ابتکار عمل در منطقه خلیج فارس و آبهای سرزمینی عمان را در دست دارد و بسیار هوشمندانه و مقتدرانه تنگه هرمز را کنترل می‌نماید. لذا به دلیل تسلط و قدرت کافی نیازی به مینگذاری در خلیج فارس نخواهد بود و بنا به ضرورت از هر امکانی برای تأمین امنیت استفاده خواهیم کرد. نیروهای مسلح با تسلط بر دشمنان آمریکایی صهیونیستی با همکاری کشورهای منطقه قادر به تأمین امنیت خلیج فارس می باشند و کشورهای فرامنطقه‌ای حق دخالت در این حوزه را ندارند و من نصر الا من عند الله العزیز الحکیم.